بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. یکی از کارهای خیلی معمول و خیلی بیشتر در ویندوز، در همه سافیرها یا آپریتینگ سیستم ها، نگهداری فایل ها و فولدر ها است. وقتی که شما کامپیوتر میخرید یا کار میکنین، طبیعی است که در بین از او فایل ها و فولدر های شخصی و اداری خود محفوظ و ذخیره میکنین. حال لازم است با شما که یاد بگیرین که فولدرها در کجا موقعیت دارن و چگونه به اینها دسترسی پیدا کنیم و استفاده کنیم. به همین لحاظ ما از فایل اکسپلورر استفاده میکنیم. اگر آیکون فایل اکسپلورر در خود تاسک بار باشه، فقط کلیک ماوس کافی است که بازش کنیم. به اینکه من کلوز کنم، یک طریقه دیگه از پیدا کنیم. طریقه درسته، چون امکان داره که اینجا نباشه. شما در درس قبلی دیدین که چطور پن ان پن میشه. میتونید در دکمه استارت کلیک ماوس کنین، از بخش آل پروگرامز خود اسکرول کنین در قسمت پایین. در ویندوز سیستم شما فایل اکسپلورر کلیک ماوس کرده میتونید. همچنین شما از شارکت ویندوز اکسپلورر اگه بلد هستین فشار بدین، اون از ویندوز کی و ای، لوگوی ویندو کی و ای را فشار بدین، اکسپلورر بتن باز میشه. در اکسپلورر خیلی چیزای مختلفی داریم که سر هر یکی بحث خواهد کردیم، اما این سمت ما نیویگیشن پین میگیم. نیویگیشن یعنی حرکت ما نمیدن، مالات مختلف سیستم شما حرکت کرده میتونه فقط با یک کلیک ماوس البته. اما ما شروع میکنیم از بخش دیسپیسی. از دیسپیسی متوجه هستیم که ما بخش فولدر داریم و دیوایس این درایوز داریم. فولدرهای یوزر هست که باز بعد بحث میکنیم که یوزر چیست. دیوایس این درایوز چی است، چون امکان داره که اقسام دیوایس اینجا بیاید، مثلا فلش بیاید، کامera بیاید، موبایل بیاید، اسکنر بیاید. پس دیوایس بیشتر است، ان شاء الله بحث خواهد کردیم. اما به فعل سر درایوز بحث میکنیم. ما اینجا 3 درایو داریم: C درایو، D درایو و E درایو. خب چرا از C شروع شده؟ چرا از A شروع نشده؟ A و B مخصوص فلاپی درایو هستن، به این خاطر از C شروع میشه. خب C اولین درایوی هست در سیستم شما که عمدتاً ویندوز اینستال یا نصب میباشه. شما ببینید که چقدر اسپیس از این فری هست و چقدر اسپیس در عموم بخواد داره. حال اگه دبل کلیک ماوس کنم C درایو باز میشه. عمدتاً ما توصیه ما این است که در C درایو شما تغییرات نبیره، چون اینجا ویندوز شما میباشه. حال میتونم سر ویندوز دبل کلیک ماوس کنم، میتونم داخل یک فولدر مخصوصش برم، اما قصدی نه، اتفاقی میریم. ما شما دبل کلیک ماوس میکنیم، در هر فولدری که من داخل میشم بخشی از فولدر دیگه باز میشه. بالاخره به جای میرسیم که دیگه فولدرها ختم میشه. حال از کجا به کجا رسیدم؟ شما آدرس بار دیده میتونید. آدرس چه است؟ به C درایو داخل شدم، فولدر ویندوز، اسمبلی و نیتیو اکسسیبیلیتی و یک فولدر مخصوص دیگه داخل شدیم. اگه بخوایم پس در فولدر قبلی خود برم یا هر جایی که بودم، میتونم بک استفاده کنم یا فورورد استفاده کنم. یعنی بک کمک میکنه کدام فولدر قبلا رفتیم و باز کنم، یا فورورد پیش میبرم. چند دقیقه بعد بهتون تفاوتش میگم. در اپام میتونم استفاده کنم، اما به فعلا دوست دارم اینجا کلیک ماوس کنم. اینجا کلیک ماوس کنم در فولدر قبلی، یعنی مستقیما شما کلیک ماوس کرده میتونید. و حتی اگر دوست داشتین فولدرهای خود از اینجا باز کرده میتونید. حتمی نیست اینجا دبل کلیک ماوس کنین، مستقیم با یک کلیک ماوس در ام سای داخل میشم، در ام سای سیوت و اگر دیگه فولدر داشت اینجا لیست میشه. و اگر ما کلیک ماوس کنم حتی تایپش هم کرده میتونم. c:/ یعنی C درایو، فولدر ام سای و دیگه. مثلا من دیگه نشون میدم c:/ u، میبینید یوزرز میاد و سلکتش کردم و office pc / desktop / و انتر. یعنی من تونستم مستقیما در دسکتاپ کامپیوتر خود داخل شم. شما دیدین که در آدرس بار ما تایپ کردم، اما در آینده شما آهسته آهسته بلد میشین و یاد میگیرین ان شاء الله. اما با فعلا دوباره در C درایو داخل میشم و فولدر و فایلی که شما در یک یوزر جور میکنین داخل یوزرز هست و اسم یوزر ما در اینجا آفیس پی سی هست و شما شاید اسم خودتون باشه. دبل کلیک ماوس کنین و فایلی که روی دسکتاپ دارین اینجا هست میتونید سلکت کنین. اینجا در داکیومنتس چی دارین همش در یوزر خودتون هست، از اینجا شما سلکتش کرده میتونید. خب به اینکه استفاده کنیم از این گزینه ها، اینا چیکار میکنن؟ قبلا یک کلیک ماوس کردیم و شما خیر بازم. مثلا فعلا در داکیومنتس هستم، در دیس پی سی در پلوش کلیک ماوس میکنم، مستقیما در دی درایو داخل میشم و از دی درایو پس میرم در اینجا کلیک ماوس میکنم، استفاده میکنم از دی درایو مستقیما در داکیومنتس. حال چند کاری که ما انجام دادیم در اینجا یک لیست باش تهیه میشه و لیست هر کاری که میکنم در سر قرار میگیره.
اینو تو داکیومنتس رفتم، در جی درایو بود، باز داکیومنت، باز آفیس پی سی. و اگه من بک استفاده میکنم، بک چی میکنه؟ اولی فولدری که دارم که فعلا هستم در دومش داخل میشه، مثلا بک دومش داخل میشه دی درایو. خب بعدش کجا میره؟ در داکیومنتس باز میره، داکیومنتس باز کجا میره؟ باز آفیس پی سی میره. یعنی این که جادوگری نیست، بلکه یک لیست از خود داره و شما لیست دیدن میتونید و از لیست هم انتخاب کردن میتونید. و اگه فورورد برم، یعنی طرف بالا برم، شما این علامت ببینید و این علامت دیگه میاد، یعنی جلو رفته میتونم کدام کار انجام داده تا آخره، یعنی آخرین کار کردن در کجاست؟ در فورورد رفتم. اگر از اپ استفاده کنم، اپ به من کمک میکنه که بالای داکیومنتس چی هست، پس اپ استفاده میکنم. ببینید در اپ دس پی سی باشه، با خاطر اینکه اپ خوب سے یاد بگیرین، باز سی درایو میرم و از سی درایو اینجا مستقیم داشته میکنم یوزرز و از یوزرز میرم در آفیس پی سی. از آفیس پی سی امکان داره برام فرض مثال در لینکس برام و این طرف شابتم و حال کسی ما میگه برین در فولدر آفیس پی سی که در بالای ازی قرار داره، پس اپ استفاده کردن میتونم. پس کمک ما میکنه که مثل که اینجا کلیک ماوس میکنین، از اینجا اپ استفاده میکنین که فولدر بالاترش هست. ما اینا پرنت فولدر میگم، یعنی فامیل یا والدینش میگم، والدینش بیا، پدرش بیا و پدر ازی بیا بالاتر. و اگر بازی استفاده کنیم دسکتاپ میرسیم، یعنی همه چیز از روی دسکتاپ آغاز میشه و از دسکتاپ به بالاتر دیگه چیزی نداریم. یعنی دس پی سی روی دسکتاپ است و میشه پیش رفتن میتونن این سیستمش هست. البته رفتن به اپ و بکورد و فورورد ما کلید شارکت هم داریم و اگر ماوس اینجا بریم خودتون شارکتش خواندن میتونین. شما ببینید بک تو دس پی سی alt plus left arrow، یعنی اگر alt بگیرم و ایرو کی چپ فشار بدم ما بک رفتن میتونم، ما فورورد به خاطر از راست فشار بدم فورورد رفتن میتونم. اگر میخوام فرض کنم دس پی سی برم alt و اپ استفاده میکنم که در دسکتاپ رسیدم، پس alt اپ و alt down دیگه کار نمیکنه چون این ویندوز 10 هست دیگه کار نمیکنه، اما دیگه ویندوزای مثل لینکس و مکینتوش کار میکنه، اون دیگه گپ از خود داره. خب اما متوجه باشین که بخش سی درایو شما بخش بسیار مهمه هست و پروگرام‌های شما در بخش پروگرام فایل ذخیره میشه. چرا دو نوع پروگرام فایل داریم، بعد بحث خواهد کنیم که 64 بیت و 32 بیت چی است، روز بحث خواهد کنیم. اما اینجا فولدرها و فایل‌های شما هست که شما در سیستم اینستال یا نصب کردین و بازی با این فولدرها و فایل‌ها باعث میشه که کامپیوتر شما درست کار نکنه. پس توصیه من بیشتر این است که بشناسین، باز بسته کنین و ببینین، اما دا وقتی که مهارت کامل پیدا نکردین زیاد به این قسمت تغییرات نبیارین. این توصیه من است. خب این بود بخش فولدر و فایل ها، امیدوارم فهمیده باشید.